به نظر من زن اگه خودش رو بتونه باور بکنه، تحت تاثیر خیلی از حرفای جامعه نباشه، قویه. من رویا بیکپور هستم، متولد 1368 از کرمانشاه. در یه خانواده 5 نفره، 2 خواهر و یه برادر به دنیا اومدم. کودکی که اون مدرسه خیلی پر انرژی، شیطون و درسم هم خیلی خوب بود. دیگه ناظما همیشه همینو میگفتن، چون که شاگرد اول ما هیچی نمیتونیم بگیم. رویا بیکپور شاگرد ممتاز کلاس اول دبستان مدرس و معدل 20. 31 تیر سال 75. اون سال نگه داشتم این روزنامه رو، خیلی دوستش داشتم. پدر شغل آزاد، شیشه فروشی داشتند، مادر خانه‌دار. یکی از افسوس‌های مادرم این بود که خب ایشون چند سال فیزیوتراپی کار می‌کردن و بعد از ازدواج با پدرم دیگه نمیرن، یعنی پدرم اجازه نمیدن. خیلی افسوس بدی بود که همیشه دوست داشت که در خارج از خونم فعالیت داشته باشه. توی اون موقع نمیدونم تو ذهن پدرم چی میگذشته که این اجازه رو نداده. ولی خب بابام همیشه میگفت که رویا باید به هممون مستقل بشین. یعنی همیشه یه جمله میگم من این کت تنمم بفروشم نمیذارم که شما درستو ول کنی. باعث شد که من بعدها توی زندگی، حالا چه توی مدرسه چه توی ورزش، اگه یه مانعی میومد جلوی رام نمیذاشتم کسی صد بشه، صد اون رسیدن به اون چیزایی که توی ذهنمه. سعی میکردم کار خودم رو انجام بدم. تابستون کلاس دوم بودم، میخواستم برم کلاس سوم. به مامانم گفتم بریم یه کلاس ورزشی ثبت نام کنیم. بعد که سر از ژیمناستیک در آوردم، تقریبا یه 3 ماه رفتم ژیمناستیک، خیلی هم علاقه‌مند شدم. دیگه بعد از اون که مدارس باز شد دیگه ول کردم. باز سال بعدش که تابستون شد این بار رفتیم کاراته. اونجا رفتیم ثبت نام کردیم و دیگه من وارد دنیای رزمی شدم. بعد کاراته هم اینطوریه که کمربند داره دیگه. خب من رفتم سفید، زرد، همینطوری تا کمربند قهوه‌ای و کمربند مشکی و تا دیگه دانه 3 کاراته من ادامه دادم و مربیگری. 16-17 سالگی بود که شنا رو هم شروع کردم. دیگه کاراته و شنا رو در کنار هم دیگه ادامه دادم. حکمای قهرمانی و مربیگری های کاراتمه. بعد دانه 2 کاراته، اینم حکم کمربند مشکیم دانه 1 سال 82. دانه 1 همو گرفتم. موقع انتخاب رشته یه دوگانگی خیلی اساسی برام ایجاد شد. دوم دبیرستان من برادرم تربیت بدنی خونده و اون موقع مثلا یه جورایی رأیمو زد و من دیگه زندگیم این شد که برم سمت درس. رفتم رشته ریاضی فیزیک. توی دانشگاه بزرگترین تارگت هم این بود موقع انتخاب رشته که من مهندسی هوافضا بخونم. متاسفانه به خاطر اینکه تعداد خیلی کمی میگرفت ظرفیت، مخصوصا توی خانوما، دیگه نشد قبول بشم. فیزیک قبول شدم شبانه دانشگاه رازی کرمانشاه. 1 ترم رفتم خوندم، دیدم اصلا با علاقه من جور در نمیاد. ترم بعد مرخصی تحصیلی گرفتم و توی 4 ماه 5 ماه به کوب نشستم خوندم. یک رشته نزدیک به اون رو قبول شدم، مهندسی مکانیک. و این دیدگاهی هم که همه داشتن که مهندسی مکانیک رشته مردونه است، چرا خانوما میخوان برن مهندسی مکانیک؟ 41 تا پسر بودیم، 4 تا دختر، 4 یا الی 5 تا ما دختر بودیم. خیلی درگیر دیگه درس شدم، ولی مسابقات دانشجویی که بود، مثلا المپیاد دانشجویی، من یادم کاراته رفتیم سمنان و مقام سوم آوردیم. مسابقات شنا رفتیم دیگه. هر موقع مثلا مسابقاتی در سطح دانشجویی بود دیگه به من میگفتم و من میرفتم. مقامایی که توی دوران دانشجویی به دست آوردم توی شنا، مثلا حکمای قهرمانیم اکثرا یا شناست یا کاراته. مقام دوم توی شنا، مقام اول 200 متر، مقام سوم شنای قورباغه مقام اول. این کلا تمام اینها، همه اینا رو که دارم نشون میدم، کاراته و شنا.
بچه که بودم کلا اصلا ما نمیرفتیم تو کوچه بازی کنیم. یعنی اصلا اون محله‌ای که بود همیشه پر از پسر، داداشم اینا با دوستاشون مثلا میرفتن بازی میکردن و همیشه من یکی از حسرتام بود مثلا چه بدونم برم یه دوچرخه سواری کنم. تو همون حیاط خونمون، حیاط خیلی بزرگی هم نبود، عمه‌ش اینقدر دور میزدن سرم گیج میرفت. ولی بعد از اون تعویضی که مثلا بود توی دوران دانشجویی اجازه نمیدادن تو محیط دانشگاه، محیط خوابگاهی که همه خانوم هستن، من دوچرخه سواری کنم. این خیلی، یعنی گفتم باید بری مجوز حراست بگیری، نمیدونم فردا پس فردا اتفاقی نیفته، که من به هزار صورت مجوزش رو گرفتم و خیلی دوست داشتم که با دوچرخه از خوابگاه تا دانشگاه برم. یه مسافت شاید 10 دقیقه‌ای بود که اجازه ندادم متاسفانه. والا عشق و عاشقی که آره بوده. من سال 88 با عادل آشنا شدم. من دانشجوی اینجا بودم، عادل دانشجوی همدان بود و در مسیری که من داشتم میرفتم همدان سر بزنم خونه خالم و مادر بزرگم. ایشون رو توی اتوبوس دیدم، هم سفر شدیم. اونجا صحبتمون با هم گره خورد. لحظه آخر که تو خیابون داشت تاکسی میگرفت میرفت، منم رفتم سوار تاکسی شدم، رفتم، هم مسیر نبودیم، رفتم دنبالش و گفتم که آره من ازت خوشم اومده، تا اینکه بالاخره پیام داد، گفت که من اصلا میلی به ایجاد رابطه ندارم و یه سری آرزوهایی دارم، اگه بخوام رابطه با کسی ایجاد کنم آرزوهام نمیتونم به آرزوهام برسم، وقتمو میگیره. چیزی حدود 7 ماه طول کشید که ما تونستیم یک بار همدیگر رو ببینیم برای چند دقیقه. همین صداقتش دیگه، این که من کنارش واقعا اسم میگم خودمم، یعنی هیچ نقشی بازی نمی کردم. کلا دور بودیم ما از هم. یعنی من دانشجوی دانشگاه کردستان بودم، ایشون همدان. درسش که تموم شد رفتن سربازی، بعد که تموم شد رفتن عراق، اربیل. و اینکه قصد ازدواج نداشتیم. خدایش این بود که مثلا تو نوسایی نبود که مثلا ما بعد 4-5 سال قصد ازدواج داشتیم بکوب و خانواده ها نذارن، نه. چون که من میخواستم ادامه تحصیل، یعنی من فوق لیسانسمو که گرفتم بعد از اون میخواستم دکترا بخونم. عادلم که اونجا چندین سال میخواست واقعا دست پر بیاد جلو، به همین خاطر واقعا اون تایم دیگه 7-8 سال طول کشید. اینجوری نبود که حتما میخواستیم تو اون دوره ازدواج بکنیم. اسفند سال 97 بود که آزمون دکترامو دادم. بعد کلا من همیشه خیلی عجولم تو همه کارا، یعنی مثلا هنوز این کار تموم نشده دوباره برنامه‌ریزی میکنم واسه، دوست ندارم حتی یک لحظه از زندگیم هدر بره. صبحش بیدار شدم گفتم آخ خدایا دیگه راحت شدم، آزمون دکترا رو دادم، نظام مهندسیم هم که خیلی سخت بود دادم، پایان نامه‌ام هم که اون هم اذیتم کرد تموم شد. روز مهندس بود دقیقاً یادمه، میخواستم برم نظام مهندسی، دعوت کرده بودن که حالا بیاین کسایی که مثلا موفقن توی رشته‌های ورزشی یا هر چیزی معرفی کنن و حالا یه مراسم قرار بود بگیرن. اومدم بیرون، میخواستم سوار تاکسی بشم دقیقاً نزدیک خونمون. اومدم رسیدم سر خیابون، من دیگه هیچی اصلا متوجه نشدم تا رسیدم سر خیابون یه ماشین به من خورد. لاستیک ماشین سنگینه از روی پام من رد شد و ماشینای دیگه فقط بهش خالی کردم، اون که نمیدونست به من زده که وایس و ترمز بگیر که دیگه خود مثلا دیگه کلا می‌خواست از روی من رد بشه دیگه.
خواهرم رو دادن سریع، خواهرم خودش رو رسون با آمبولانس. من فقط یادمه توی آمبولانس فقط میگفتم کی میرسیم، آمبولانس میگفت میرسیم. اینقدر درد داشتم میگفتم فقط این مسیر مثلا شاید 10 دقیقه یه رو مثلا 20 دقیقه چه میدونم تو راه بودیم، برای من مثلا چندین ساعت گذشت. دیگه رسیدیم بیمارستان و من فکر کنم یه مدت کوتاهی چند دقیقه اصلا رفت فشارم، یعنی ضریب هوشیم اومد پایین. فقط یادمه که مثلا دیگه بعد داداشم اومد، پدرم اومدن دیگه، بعد مامانم که اومدن بیمارستان طالقانی کرمانشاه بود. من دیدم اون داداشم داره میزنه تو سر خودش. مثلا من از رو تخت بیمارستان میدیدم این صحنه‌ها رو، حالا در کنار درد وحشتناکی که اصلا قابل نمیتونم اصلا وصفش کنم اون چه دردی بود. میدیدم میزنه تو سر خودش، بابام داره گریه میکنه. گفتم حالا بابا تصادفه دیگه، حالا نهایتا یه عملی چیزی انجام میشه. کلا اصلا من تو حال هوای خودم نبودم. من انقدر میگم اذیت شدم، انقدر درد وحشتناکی بود. فقط میدیدم مثلا میان میرن، خواهرم میاد مثلا بالای سرم میره اون ور اشکاشو پاک میکنه دوباره. نگو مثلا به اینا گفته بودن که این پا نمیشه، یعنی امکان نداره شما ببرینش. مثلا آمریکا هم این شدت حادثه همون لحظه‌ای که لاستیک رفته روی پای این دختر، همون لحظه دیگه چی میگن عصباش مرده و کاری نمیشه که. همون موقع هم اینم بگم مهسا خواهرم زنگ زده بود به عادل عراق، چند روز بیشتر نره، یعنی اومده بود یه مرخصی، بعد دوباره میخواست یه پروژه خیلی خوب واسش، دقیقاً یادمه شوق و ذوقشو داشت که آره این پروژه اگه بشه کل زندگیمونو دیگه بردیم و خیلی عالی میشه و تعریف میکرد برام چند روز قبلش. خواهر رویا جان از طریق واتساپ به من پیام داد، زنگ زد، گفت که آره یه همچین اتفاقی پیش اومده. اولش خیلی فکر نکردم خیلی اتفاق مهمی بوده، گفتم حالا شاید نهایتا یه پاش شکسته دیگه، بدتر از این که نیست. تا اینکه عکس پاشو فرستاد، عکسشو فرستاد دیگه من متوجه شدم نه این یه شکستگی ساده نیست. همون لحظه من حرکت کردم سمت کرمانشاه که فکر کنم ساعت 3 نصف شب از مرز رد شدم. حدود 6 صبح من رسیدم کرمانشاه. زیر نظر 3 تا دکتر بود که دکتر عروقش گفت که آره این اوکی میشه، کار جمع میشه. اما دکتر ارتوپد گفت که حالا من باب تجربه‌ای که دارم، گفت که شما چه نسبتی داری؟ گفتم والا من فعلا هیچ نسبتی ندارم، ولی خب به من بگید، من ارتباط دارم با خانواده. گفت که میخوای بهشون بگو من باب تجربه‌ای که دارم این پا نمیشه. بعد من گفتم که آقای دکتر، این دکتر عروقش گفته که حل میشه این قضیه، یه هفته‌ای جمع میشه فلان میشه. گفت پسر جان این پا پوست کف پاشو از دست داده، این پا دیگه پا نمیشه. من بهت گفتم ولی دیگه. دکتر خیلی خوبی هم بود، دکتر خیلی بنامی هم بود. اول به من نگفت بالای سرم، ولی رفت که اونور عادل بودن، پسر خاله‌ام بود، همه فامیل که بودن به اونا گفتم. ولی خب من شنیدم. البته اینم بگم قبلش مثلا بیمارستان که کرمانشاه بودم، مثلا عادل میومد میگفت که دستمو میگرفت و دستش میگفت که رویا فکر نکن الان تو مثلا اگه فکر کن مثلا یه پا هم نداشته باشی هیچ فرقی. من هنوز موقع نمیدونستم و منم گفتم یعنی چی عادل این حرفا رو چرا میزنیم، مگه الان عمل نکردم؟ و حالا شاید عادل می‌خواست یه خورده زمینه سازی بکنه که مثلا ببین اگه یه اتفاق بیفته هیچ گونه تفاوتی توی دوست داشتن من نمیکنه، من همون آدمم، تو همون رویایی. رویا بخشی از وجود من بود. در جایگاهی نبودم که بگم انتخاب کنم که رویا باشه یا نباشه. رویا بود. حالا باید فکر کنم بعد از این اتفاق چجوری کار برای هر دومون آسون کنیم. و صبح که قرار بود بریم برای برگر رو امضا بکنن و بگن که دیگه باید خودم هم اولین نفر خودم امضا میکنم، یعنی با مجوز خودم پامو قطع کردن دیگه، چون که عفونت رسیده بود به قلبم، گفته بودن یا بین مرگ و زندگی. و دیگه من امضا کردم و موقع آدم نمیاد اصلا دیگه، همه خیلی ناراحت و گریه بود.
همون لحظه آخرم پامو نشونم دادن و تهران بود دیگه. یه لحظه نگاه کردم مثلا گفتم خدای، فقط همیشه پیش خودم اینو میگفتم چقدر مفت پامو از دست دادم، چقدر راحت. مثلا باورم نمیشه مثلا من دانشجوی بیرجند بودم 3 سال تو این جاده بیا برو دانشجوی اینجا بودم، بعد یهو بیای دم در خونت یهو مثلا این اتفاق بیفته. اصلا برام نمیدونم خیلی عجیب بود همه چی. موقعی که پام قطع شد یکی از دردهای وحشتناکی که داره درد فانتومه. چرا که فکر میکنی پات هست، سوزن شدید وحشتناک، یه درد خیلی شدید. حالا بستگی به چی داره؟ بستگی به این داره که تو خودت به ذهنت بقبولونی که دیگه این عضوی از بدن وجود نداره. مثلا راهش اینه که پاتو جلوی آینه نشون بدی خودت، یا کلا همش صحبت بکنی با خودت که آره من یک عضوی از بدنم رفته، که اون درده میگم یه درد وحشتناکیه. کسایی که قطع عضو داشتن حرف منو درک میکنن. ولی خود دیگه میگم سعی کردم با خودم کنار بیام. حتی یادمه مثلا فامیل و اینا میگفتن برو روانشناس، رویا رو حتما ببریم پیش روانپزشک روانشناس. من حتی یک جلسه روانپزشک و روانشناس با احترام، نه اینکه بخوام بگم کار درستی یا بدی، اصلا نمیخوام قضاوت کنم، ولی من نرفتم. گفتم تا خودم این رو به خودم نقبولونم که این اتفاق برات افتاده رویا، 100 تا روانشناس 100 تا هم بخوان نمیتونم بهم کمک کنم تا خودم این ایمان رو نداشته باشم. آزمون نظام مهندسی من نظارت رو قبول شدم، طراحی رو قبول نشدم. 2 تا آزمون خیلی سخت داریم، طراحی و نظارت. این تو دلم موند، گفتم ای بابا رویا تو یه کاریو که انجام بدی باید تمومش کنی، حالا طراحی رو چیکار کنیم؟ دوباره کتابا رو همه رو چیدم دور خودم، نشستم خوندم و رفتم سر آزمون نظام مهندسی و آزمون نظام مهندسی من دادم. خدا رو شکر تو همون برهه‌ای بود که قطع عضو بود و قبول شدم. پروانه اشتغال نظام مهندسیمه که پایه 2 نظارت و طراحیه. همش تو این فکر بودم خدای فعالیتم چی میشه، نمیدونم الان از اون ور بخوام فعالیت‌های ورزشی، فعالیت‌های عادی، همش دنبال این بودم. یعنی پروتزیستا رو الان دیگه دیوونه کرده بودم. اون موقع زنگ میزدم رو تختم، آره مثلا این مدل پنجه ارتفاع چقدره، طول استامپ ما مثلا اینقدره، ما باید چیکار کنم که زودتر آماده قرارگیری پروتز بشم. واقعا خسته شده بودم دیگه، با عصارا رفتم. تقریبا یه 3 ماهی طول کشید تا برام پروتز درست کردم. پروتزمو که گذاشتم اصلا خواستم پرواز کنم. اونم باز یه احساس دوگانه بود. خودم رو جلوی آینه میدیدم، خب بعد سخت اول بخوای قبول کنی که حالا مثلا یه پای مصنوعی که من توی فیلم ها و چی بدونم تو این چیزا میدیدم، الان خودم دارم مثلا اینو میپوشم. یه احساس ناراحتی بود خب، ولی باز در کنارش یه احساس خوشحالی بود که اولین بار پروتز رو پوشیدم و شروع کردم راه رفتن بعد 3-4 ماه که با عصا و به سختی تردد بکن. و اولین قدم رو که گذاشتم دیگه مثل یه بچه دیگه، یه بچه 2 ساله که وای دوباره. بعد پروتزیستم میگفت بابا خانم بکفور 2 دقیقه وایسا بشین دیگه، یه استراحتی بکن. میرفتم حتی با اون درد وحشتناکی هم داشت، من با درد راه میرفتم. میگفت درد نداری؟ میگفتم دارم ولی تحمل میکنم. اومدیم پایین توی محوطه کلینیک راه میرفتم، بعد شروع کردم به دویدن. میگفت بابا تو بذار اول راه برو، میخوای بدوی؟ گفتم نه اینقدر ذوق دارم تو رو خدا باید بدوم. رفت بابا برگرد دور دست خودت شد.
موقعی که برگشتیم پدر خدا بیامرزم یه آینه تمام قد برای من گرفت و گذاشت توی پذیرایی. گفت که آره دیگه از این بعد میخوای تمرین کنی اینا. اون یه انگیزه به من داد. کلاً شاید بگم در روز من فقط کارم این بود 2 ساعت تمرین راه رفتم. راه میرفتم جلوی آینه که اصلاً چیز نزنم، چی میگن، لنگ نزنم، خیلی طبیعی، شونه کاملاً ایستاده. لباس کاراتمو پوشیدم. گفتم خدا یعنی من دوباره میتونم اون کاتا رو بزنم، کاتایی که تمرین کرده بودم. رفتم تو حیاط، شروع کردم کاتا زدن و حرکت‌های فرم و اصلا یه ذوقی که دوباره انگار از اول زندگی به من روی انداخته و دوباره میتونم زندگی کنم. کاراته هم 2 مقام کشوری گرفتم اول، ولی چون که کاراته رشته المپیکی نیست متاسفانه واقعا دوست داشتم توی کاراته ادامه بدم. دیدم من تارگتم پارالمپیک دیگه. گفتم رویا تو این همه داری تلاش میکنی برای اون هدف اصلیه. حکمای همین قهرمانی پارا کاراتم، اینم همین شنایی که گفتم. من شنا هم کار کردم. سالی که دانشجو بودم بیرجند شرکت کردم مربیگری و قبول نشدم. سال بعدش که این اتفاق افتاد باز این حسرت مونده بود که من باید مربیگریمو بگیرم. رویاتون مثل همون نظام مهندسیه و من مربیگری شنامم تو اون تایم گرفتم. مثلا بچه‌ها که میدیدن خیلی براشون عجیب بود، فکر میکردن چندین سال قبل این اتفاق برام افتاده. پروتز پا باید یه جوری باشه که فعالیت داشته باشی. چرا؟ چون که آتروفی پیش میاد برات. شما یه عضلات و یه قسمتی از بدن تو از دست میدی، عضلات تاندونا کار نمیکنن و دیگه آتروفی، حجم عضله کم میشه و پات لاغر میشه. خب اینم یکی از واقعا ناراحتیای من بود که میگفتم وای الان مثلا چجور بخوام با این کنار بیام، ولی من سعی کردم با ورزش کردن جلوگیری کنم از یه اتفاق. بعدش شروع کردم، اول با قایقرانی شروع کردم. دیدم زده مسابقات قهرمانی کشور قایقرانی توی اینستاگرام بود. بعد رفتم اینجا خودمو معرفی کردم، گفتم آره اینجوریه، من دوست دارم قایقرانی رو ادامه بدم. گفتم باید حالا شما فعلا بیای چند جلسه تعادل روی آبتو یاد بگیری. من چون انقدر ذوق داشتم زودتر برم دوباره یاد بگیرم، برم مسابقات شرکت بکنم. رفتم و با چند جلسه تعادل روی آب و اینا رو یاد گرفتم. بعد میرفتم تا سد قشلاق اینجا و اون سدم تقریبا 20 دقیقه تو راه بودیم. خودم می اومدم قایقو میذاشتم رو دوشم، کلی مسافت وحشتناک رو می اومدم پایین، قایقو میذاشتم، سوار میشدم، میرفتم تمرینمو انجام میدادم، دوباره برمیگشتم. خیلی سخت بود ولی اصلا سعی کردم رو پای خودم باشم. 1 سال و 3 ماه دقیقاً بعد این ماجرا اولین مسابقه رسمی بود که رفتم شرکت کردم و با عادل رفتیم. هنوز که صداش توی یه فیلمه هست موقع مسابقم که رویا برو آفرین و خدا رو شکر تونستم مقام بیارم و دوباره اون یه انگیزه خیلی بالایی بهم داد که آره دیگه رویا شروع بکن. رویا عالیه، باریکلا، ادامه بده.
کلا دستایی کشیده عالیه. عادله دیگه، از این بعد بیشتر عکس‌ها همش عادله تو دورانی که با هم دوست بودیم. ما خب چند ماه هم طول کشید که بعدش عقد کردیم. من اینم بگم خیلی جالب بود، مثلا میومد با عصا، من عصا رو میگرفتم دستم میرفتیم بیرون بدون اینکه مثلا حالا بگم نه من زشت مثلا اینطوری، من الان چجور بیام تو خیابون یه دونه پا. میرفتیم سینما، میرفتیم کافه، من با عصا با یه پا. اینم که کارت عروسیمونه. یادم خیلی من و عادل وسواس داشتیم، دوست داشتیم یه کارت عروسی انتخاب کنیم که در عین سادگی یه چیز ماندگار باشه، خیلی ساده باشه و این کارت رو انتخاب کردیم با هم دیگه. و رویا و عادل سال 98 21 آذر 98 بود و این کوچولو اینجا این شیطونی عادل گفت باید روز آشناییمون هم بنویسم 22/10/88. یه حس دوگانگی به من میداد دیگه، این خیلی جذاب بود. یعنی نمیدونم یه حسی بود حالا به عنوان عروس داریم میخوای خرید کنی، خیلی ذوق و شوق داری، از این و یهو یه غم بزرگی میومد رو دلم، ای وای من یه پام رفت. میرفتم تو اتاق پرو مثلا یه لباس میخواستم بپوشم، مثلا پروتزم رو میدیدم، میگم یه حس دوگانگی بود بین شادی و غم. شادی این که حالا وصال و عروسی و این که دوباره به عادل میرسم، با هم دیگه زندگی میکنیم. غمم به خاطر این که چرا تو این وصال شیرینه این از دست دادن اتفاق افتاده. یه روز عروسی هم که خوب بود دیگه، هم کلا من در حال رقصیدن و در حال پایکوبی و اصلا میگم خیلی افرادی که اومده بودن اونجا دعوت بودن نمیدونستن اصلا یه اتفاق برای من افتاده. بعد از اون که فهمیده بودم مثلا من یه پامو از دست دادم، مثلا خیلی عجیب بود براشون. خیلی من پدرم قبل این که من یه اتفاق برام بیفته یه بیماری خیلی سختی رو پشت سر گذرون، سرطان روده داشتن و 3-4 سال حالا شیمی درمانی و کاملا خوشخیم خوب شد. یعنی کاملا این بیماری شکر خدا خوب شد. ولی بعد از این که من پام قطع شد دوباره این حالا توده‌های سرطانی دوباره رشد کرده بودم. 1 سال بعد از عروسیمون پدرم به رحمت خدا رفت و پدرم رو از دست دادم. اینقدر غم بدی بود که افسردگی گرفتم بعد از فوت پدرم. یعنی اون 3-4 ماه خیلی برام سخت گذشت، خیلی وحشتناک بود. یادم سر 40 پدرم بود، سر خاک بودیم، پروتزیست هم بهم زنگ زد گفت که خانم بیکپور من میدونم خیلی علاقه ورزش، چندین کیس اومده اینجا ولی هیچکی مثل شما اینقدر مشتاق و با اراده نیست که بخواد یه کاری انجام بده. گفتم چی شده؟ گفت یه پروتزای ورزشی هست برای دونده ها. توی خانوما ما چندین مورد بوده شما رو انتخاب کردیم. دقیقاً همون یادمه، سر خاک پدرم بود. گفتم خب باشه آخه من الان فعلا شرطونو. گفت که نگو شرطشو، کی میتونی بیای تهران؟ بیا تهران که پروتزو برای چیز کنیم، هزینه‌ش هم سعی میکنیم به خاطر اینکه شما رو میخوایم در نظر بگیریم هزینه‌شو خیلی کمتر در نظر بگیریم براش. دیگه رفتیم و
پروتز رو برام درست کردن. دقیقاً دوم سوم عید بود، یادم ساعت تقریبا 9 شب عاده گفت پروتز رو بپوش برای بار اول بریم بدویم. من گفتم عاده کجاییم؟ تو خیابون بریم بدویم؟ گفت آره چیکار داری؟ مگه نمیخوای بدویی؟ باید تستش بکنیم. روز اول خیلی وحشتناک بود. یا همون موقعی بود که وزنم هم بالا بود و فقط دوست داشتم بمیام. گفتم نه من دیگه نمیتونم. فقط عاده میگه بدو، هیچ اتفاق نمیمیری، بدو. باریکلا اینه. رفتیم برای یه صحرانوردی تقریبا 3 کیلومتری. دیدم نفسش خیلی کم میاره. این باعث شد که من بیام رویا رو ترغیب کنم که حتما بیاد تو رشته 2 فعالیت کنه، به خاطر سلامتی بیشتر، به خاطر این حالتی که در درونش ایجاد بشه، بفهمه که واقعا نقصی در بدنش نیست. این نقص اصلا به چشم نمیاد. به محض اینکه امتحان کرد فهمید که بله این اون چیزیه که میخواد. حس پرواز بهش دست میده، حس رهایی بهش دست میده. بعد از اون که اون چند روز اونجا رفتیم تمرین کردیم، رفتیم پیست. اولین مربیم آقای سیار بود. با آقای سیار کار کردیم و چندین ما تمرین کردیم. اولین مسابقم سال 1400 بود، آبان ماه، که مسابقه قهرمانی کشور و من مدال طلا گرفتم و با کسایی دویدم که هر دو تا پاشونو دارن. اینا که 6 تا مدال طلای کشوری توی 2 میدانی، اینا مال 2 میدانیه. بعد از اون که چندین مرحله اردو دعوت شدم، برای بازی‌های آسیایی چین ما آماده داشتیم می‌شدیم که فکر می‌کنم به خاطر کرونا 1 سال تعویق افتاد شد. 1402 هنوز کنزه یادم آخرین مرحله اردو بودیم تو فدراسیون که سرپرست اومد صدا زد گفت خانم بیکپور رو بگیم بیاد. گفت که شما متاسفانه اعزام نمیشید، اسمتون رد نشده. والا من میگم جز 4 نفرم. گفتن که شما جز نفر 5م بودی بر اساس رکوردها، ولی من اگه میرفتم اونجا یا 3م یا 4م، یعنی در بهترین حالت، نمیگم طلا نقره نه، ولی 3م یا 4م قطعا میشدم توی اون مسابقات. ولی اعزام نشدم متاسفانه. و هنوز که هنوزه این برخوردی که داشتن این خیلی ناراحت کننده بود برام که گفتن حالا خانم بیکپور چیزی نشده، برو 4 سال دیگه. یعنی 4 سال از دیده، ببخشید، یه ورزشکار یعنی 40 سال ورزشکار حرفه‌ای که داره در روز بعضی موقع 3 جلسه تمرین داره، 5 صبح بیدار میشه، اولین جلسه تمرین، بعد از ظهر، بعد از 4 سال. یعنی چی؟ این همه سختی میکشی که چی؟ که بریم مسابقه بدی دیگه. وگرنه که مسابقه تهیش نباشه، خب ببخشید من مثل بقیه خود تناسب اندام و سلامتی کار میکنم، چرا انقدر بخوام به خودم ضربه بدم؟ یه ما 2 ماه خیلی ناراحت بودم. مثلا گفتم ولش کن دیگه رویا، تو این همه زحمت کشیدی، از هزینه پروتز هیچکی همکاری نکرد. هر جایی میرفتیم میگفتن آفرین چقدر خوب یه زن داره میدوه. بعد بحث هزینه که میشد، نه خب چرا رشته دیگر رو انتخاب نمی‌کنی؟ گفتم خب مثلا برو میدانی دیگه، پرتاب وزنه، پرتاب نیزه. گفتم به خاطر اینکه هزینه نداشته باشه برای کادر فدراسیون و پارالمپیک، من اومدم به عنوان دونده و به عنوان دونده دوست دارم مسابقات شرکت بکنم.
و دوباره بلند شدم دیگه. دوباره اونم یکی از چالش‌های سخت بود که تونستم از پسش بر بیام و خدا رو شکر چند ماه بعدش مسابقات جهانی بود. بهمن ماه سال 1402 اولین مسابقه برون مرزین بود توی امارات که تونستم برنز بگیرم، هم 100 متر هم 200 متر. 2 تا برنز برای ایران به دست آوردم. پوششم خب دیگه یه چیز نخنمایی شده واقعا. پوشش من اونجا یه خورده خیلی اذیتم کرد، چون که واقعا توی گرمای دبی بود و دیگه با مقنعه حجاب و حالا یه چند سالی یه خورده شرایط بهتر شده. ما قبلا دوندا مثلا دامن میپوشیدن روی لگشون که شما بدوی. این چه کاری خیلی سخت میشه. شما بابا وقتی داری میگی پوشیده، خب لگ و حالا یه بالاتنه کاملا پوشیده هست، حالا یه مقنعه حجاب داری یا اسکارفی که میذاری به سرت. به نظرم سخت‌ترین چیز اینه که آدم حق خودش رو مطالبه کنه. یعنی دیگه کمترین حق یه انسان اینه که بتونه آزادانه زندگی کنه طبق نظر ایده خودش، نه اینکه بهش اجبار بشه. اولین چیزی که خب تبعیضه و واقعا هم ابتداییه همون بحث پوششه. یعنی ما حتی پوششی که توی سطح بین‌المللی هست رو هم نمیتونیم داشته باشیم و خود ورزشکار نمیتونه مربیشو انتخاب کنه، نمیتونه مثلا مرد بیاد بالا، حتی با پوشش اسلامی هم نمیتونه مردو داشته باشه کنارش که مربی راهنماییش کنه. و مثلا کسی مثل رویا واقعا تمام این سالها تنها ورزش کرده، تنها برنامه‌اشو جلو برده و فقط از روی نظم و استمراری که داشته تونسته اینقدر پیشرفت کنه. و من اون همه تلاش کردم. پروتز چقدر، اینا هم نگفتم، هزینه هایی که برای این پروتز دادم خیلی هزینه های بالایی داشت. به تنهایی تک و تنها من و عادل میرفتیم تهران، چقدر اذیت شدیم برای این پروتز. یعنی عادل یه موقع من کم می آوردم میگه کم نیار، تو به عنوان اولین نفر میخوای یه راهی رو باز کنی، یه مسیری رو باز کنی برای کسایی که بعد از تو میان تو این مسیر. تو به عنوان اولین دونده اگه بخوای جا بزنی، اولین جا بزنی، دیگه مسیر رو برای بعدیا خیلی کارو سخت میکنی. ما خونمون رو فروختیم برای تهیه پروتز پای رویا. ماشین فروختیم، خونمون رو فروختیم. حمایتایی که از جانب مسئولین شد نمیشه اسمشو گذاشت حمایت، از سر واکندن بود. من از دلار 60,000 تومان قرار بود این پروتز رو تهیه کنم، چیزی حدود 600-700 میلیون میشد. الان دیگه بالای 1 میلیارد. و اینکه باید برم حالا یک کشور نزدیکی که بتونن این برام درست کنن، یا ترکیه یا امارات. و همین پروسه میگم پروتز پام باعث میشه که من رکوردی رو که بخوام نتونم بزنم. این پروتز پام یه پروتز رقابتی نیست. منی که سر خط وای میسم، وقتی کنار دستیم ژاپن رو میبینم، وقتی کنار دستیم کانادا میبینم و وقتی خودمو میبینم که فیزیک من از اونا بالاتره، این همه تلاش و این همه اراده کردم ولی اونا، من به چی بازیو میبازم؟ به تکنولوژی. اینا افسوس داره دیگه، ولی سعی میکنم تمرکزم رو حفظ کنم. سعی میکنم هر روز که میرم سر تمرین، دم پیست که وارد میشم میگم رویا تویی و این جبر جغرافیایی و این پروتزت، برو با همین پروتز تمرین امروزتو انجام بده و بهترین خود صدتو بذار. همیشه به این اعتقاد دارم که هر کاری رو انجام بدم صدمو بذارم و دیگه دارم تلاش میکنم تا ببینیم خدا چی میخواد. من اومدم یه کاری رو انجام دادم به عنوان نماینده از دخترای ایران.
همیشه دوست دارم جا نزنم، یعنی اگه من بخوام برم اینو جا زدم که حالا شرایط رو ول کردم، شرایط ایدئال رو برای خودم در نظر گرفتم. میخوام وقتی مدال بگیرم اینو توی پس ذهنشون داشته باشن که دیدی رویا تونست، رویا تو اون همه سختی که بود غلبه کرد، جنگید، ادامه داد و شد. پس ما هم میتونیم. آرزوم اینه که یه روز ایران برگرده مثل همون شرایط قبلی که داشته، شاد باشه. امیدوارم که اون روزه برسه که همه با هر تفکری، با هر دیدگاهی در کنار هم دارن زندگی میکنن. رویا چی شد؟ اصلا شوک بودیم همه اون روز. خب اکثرا ما که تهران بودیم خب داشتن واقعا مردم تو شوک بودن دیگه، داشتن میرفتن خارج از شهر، حالا پمپ بنزینا شلوغ بود، اصلا یه وضعیتی بود. بعد از این ور من مسابقه وای چی میشه، اصلا کلا خیلی شرایط سختی بود. تاثیرات خودشو گذاشت دیگه روی مخصوصا ورزشکارا، اون روحیه خرابی که داشتن، اون ناامیدی که واقعا بهشون غلبه کرد. و دیگه بعدم که مسابقات ارگومتر داشتم، مسابقات روینگ داخل سالن جهانی، 2 اسفند مسابقات مقدماتیش بود. 2 اسفند مسابقات مقدماتی رو دادیم و وارد مرحله فینال شدم که 9 اسفند بود که متاسفانه همون روز جنگ شد و من توی 2 تا ماده که یه ماده قطعا مدال طلا میگرفتم نتونستم شرکت کنم و توی 1 ماده تونستم شرکت کنم و حالا به هزار زور تونستم نقره رو بگیرم. ولی خیلی شرایط بدی بود. دقیقاً همون روزی که ما مسابقات داشتیم توی کمپ تیم ملی بودیم، اکثر بچه‌ای که مسابقات داشتن مجبور شدن که اونجا رو ترک کنن، مسابقات کنسل شد، کسایی که پرواز داشتن، مثلا واقعا یه وضعیت نابسامانی شد. خود جنگه که واقعا از نظر روانی خیلی سخت بود دیگه، مخصوصا برای ماهایی که حالا من خودم دهه 60ام. ما فقط یه اسمی جنگ رو شنیدیم، حالا جنگ ایران و عراق اون موقع اصلا نبودیم و نمیدونیم، یعنی یه دورنمایی داشتیم ازش فقط از نظر شنیدا، ولی اینکه خودمون بیایم این جنگ رو تجربه کنیم و ببینیم خیلی سخت بود. و اون جنگ دیگه همه چی رو به هم ریخت. پیست ما تعطیل شد، پیست 2 میدانی، یعنی دیگه کمترین چیزی که ما برای تمرین محل تمرینمون بود 2 ماه ما پیست 2 میدانیمون تعطیل شد. توی پارک‌ها تمرین می‌کردم با پروتزی که باید روی همون پیست تارتان من تمرین کنم. پروتز خودش کربن، اگه روی آسفالت و یه جایی سفت باشه اصلا باعث آسیب پروتزم میشه. ولی خب دیگه من مجبور می‌شدم توی پارک و اینا تمرین کنم و من تقریباً 2 هفته پیش پروتزم شکست و واقعا اون لحظه انگار دنیا روی سرم خراب شد. خب میگم یکی از همین اثراتی که اگه من همون ادامه میدادم تمریناتمو توی پیست استاندارد 2 میدانی این مشکل برام به وجود نمی اومد. و الان من میخواستم همین پروتزی رو بخوام تغییر بدم و پروتز جدیدمو بگیرم بالای 1 میلیارد هزینه شه. یه پروتزی که مثلا مال سال 2019 است، یعنی آپدیت شده نیست، یه ورژن قدیمی پروتزم که هیچی. کفش واقعا میخیم. الان دیروز اومدم که سفارش بدم، با مربیم چک میکردیم 50 میلیون شده. کفشی که من از دقیقاً فکر میکنم دیماه بود من میخواستم بگیرم، آذر ماه بود، قیمت رو گرفتم گفت 20 میلیون 21 میلیون. گفتم خب باشه، اون موقع پولم کم بود، فکر کنم 10 تومن پول داشتم. گفتم خب باشه حتما دیگه میام میگیرم. بعد 2 ماه بعدش قیمت کردم، گفتم بیکور شده 36 تومن، ببخشید.
گفتم باشه دیگه این 36 تومن رو واقعا کفشم واجبه برای مسابقات. بعد دیگه نشد، پول جور نشد. الان که قیمت کردم میگه 50 میلیون ناقابل برای یک لنگه‌ای که من بخوام. یعنی یک جفتم که من بخوام سفارش بدم من برای فقط پای چپم استفاده میکنم. 50 میلیون چقدر باید کار کنم تا اون 50 میلیون رو من نمیدونم. الان یه جورایی مغزمون خودمون فریز شدیم، یعنی منتظریم، همه یه انتظاری رو میکشیم که خب چی میشه و واقعا باید فقط بتونیم روحیه‌مون سخته در ظاهر مثلا حرفش خیلی راحته بگیم همش روحیه‌مون رو حفظ کنیم، ولی خب ما دیگه تمدنی که ما داریم مردمی هستیم که خیلی قویم، باید ادامه بدیم.